بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله الامین سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آله و اصحابه و التابعین و من تبعهم باحسان الی یوم الدین. بینندگان عزیز و محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا ما در برنامه های بعد انشالله به اون اسئله بپردازیم. اولین سوالی که حالا در این برنامه مختص ماه مبارک رمضان هست بهش میپردازیم اینه که برادر یا خواهری سوالشون اینگونه مطرح فرمودن که کسی که نماز نمیخونه و بخواد روزه بگیره یا اینکه روزه میگیره حکمش چیست و او بر این اعتقاد است که رمضان گناهان او رو میبخشه. آیا این درست هست یا خیر؟ بعضی موقع انسان خب وردهای خوبی رو به هر حال به زبان میاره اما حقیقتا سوراخ دعا گم کرده. خوب وردی به زبان آورده ایم اما میگه که مولا میگه سوراخ دعا گم کرده ای. این که رمضان یا عبادات دیگه باعث کفارات ذنوب و گناه میشه، خب در شکی نیست، اما ببینیم که چه گناهی باشه. اینطور نیست که حالا هر گناهی، به عنوان مقدمه دارم عرض میکنم خدمتتون، البته جواب سوال نیست، که حالا آمرزیده بشه با عباداتی که ما انجام میدیم با یا خیراتی که ما میکنیم. نه، اون چنون چیزی نیست، بلکه چه بس عباداتی است که به این سادگی از بین نمیره، عصیانی است و گناهانی است که به این سادگی از بین نمیره و انسان در مقابلش مؤاخذه میشه و طبعا امرش برمیگرده به خداوند عزوجل که دیگه اون معاف کنه یا نه. ببینید، نماز خودش اصل و عمود دین هست و ستون دین هست و نماز اولین چیزی که انسان ازش مؤاخذه خواهد شد، سوال خواهد شد و در آخرت ازش که مؤاخذه میشه اولین سوالی که مطرح میشه درباره نماز هست که چگونه ادا شده و نماز اول ما یسأل عنه العبد الصلاة. فاگر این خوب باشه بقیه سوالات میاره دنبالش هست و الا خیر. چنانچه در حدیثی هست که حالا ذکر خواهم کرد، چنانچه رسول الله صلی الله علیه و سلم توصیه میکنه به حضرت معاذ وقتی که او رو به یمن میفرسته، میفرماید که بدون اول چیزی که اونها رو میآموزی شهاده لا اله الا الله و ان محمد رسول الله است. بعد میفرماید که فانهم اطاعوک لذلك فعلمهم، اگر این پذیرفتن از شما، این شهاده را دادن و قبول کردن، دیگه به اونها یاد بده که نماز براشون واجب است. بعدم میفرماید که اگر پذیرفتن از شما که نماز براشون واجبه، خب حالا زکات براشون واجبه. بعد میفرماید روزه هست و تا آخر احکام دین که به هر حال به حضرت معاذ سفارش میکنه که به این گونه امت اونجا رو چیکار کنه، توجیه کنه. این برداشت میشه که این مسلسلوار به همدیگه پیوسته هست، زنجیروار به همدیگه پیوسته هست. این که اول چیزی که انسان ازش مطلوب هست، ازش قبول میشه که تا بقیه اعمالش درست باشه، شهاده توحید است، شهاده لا اله الا الله و ان محمد رسول الله. اون زمان که انسان این به هر حال در اول رو باز کرد و وارد این میدان اسلام شد، حالا اعمالی که اسلام در نظر گرفته میبایستی چیکار کنه؟ بپذیره و عمل کنه. اولین چیزی که هست نمازه، اهمیت خاصی خودش داره و اولین سوالی است که از بنده خواهد شد در قیامت. اینجاست که پس اگر نماز نباشه، گفته شده که بعضی از علما برای اینه که بقیه اعمال ارزشی پیدا نخواهد کرد، چنانچه در حدیث معاذ از رسول الله صلی الله علیه و سلم این تسلسل رو ثابت شده بود دیگه، که فعلمهم، اگر اینو پذیرفتن، فعلمهم دومی رو میگه، سومی رو میگه. پس این بیانگر اینه که احکام دین میبایستی هر کسی هر حکمی یا هر فعلی یا هر تکلیفی رو در جای خودش میبایستی ما انجام بدیم. این که ما ادعا کنیم
این عمل رو بذاریم کنار و عمل بعدیش رو انجام بدیم تو این باعث به هر حال تکفیر اون گناهان خواهد بود. این شعاری بسیار غلط و بی اساس هست، زیرا که هر عبادتی طبعا یک تکلیف هست که ما داریم انجام میدیم. حالا این که پذیرفته میشه یا نمیشه طبعا به خداوند عزوجل برمیگرده، اما اصل این هست که صحت ظاهری داره. ببینید عبادت ها ما دو چیز داریم، یعنی در هر عبادت دو چیز مشاهده میکنیم. یکی اعمال ظاهری هست که ما بگیم حالا این صحیح هست یا این غیر صحیح است. مثلا کسی نماز بدون وضو بخونه بگیم که این نادرسته، این صحیح نیست. اما وقتی که وضو داشته باشه، صحبت نکنه، احکام نماز رو به جا بیاره، ما بگیم نمازش درسته. حالا شاید اصلا از نظر معنوی نمازش هیچ ارزشی هم نداشته باشه، اما ما نمیتونیم، کسی نمیتونه حکم کنه که نمازش باطله. همچنین روزه گرفتن و سایر عبادات در ظاهر خب ایشون روزه گرفتن، روزشون درست هست و صحیح هست. این که اجزا میکنه، این که قبول هست در محضر الهی با نماز نخوندنشون، خب این برمیگرده به خداوند و طبعا در ظاهر این است که روزه ظاهرش درسته، اما حکما از اونجایی که اون نماز نداره پس بقیه اون اعمالش هم مؤاخذه، یعنی ازش پذیرفته نمیشه. اما میبایستی بخونه، چرا؟ تا اینکه بار خودش رو سبکتر کنه. ببینید اگر کسی نماز نخونده باشه مؤاخذه بشه و روزه هم نگرفته باشه بازم مؤاخذه، میدونید که عذابش بیشتر و بیشتر خواهد بود. اما اگر یکی از اینا رو انجام داده باشه، چون به هر حال بر اساس ایمان و اعتقاد اگر باشه انجام داده باشه، لااقل از عذابش یا از مشکلاتش کم خواهد شد. پس اینجاست که این که ما ادعا کنیم حالا ما تکلیف رو انجام میدیم، تکلیف دیگه نه، این پذیرفتنی نیست و این حدود دین هست و که لازم هست و واجب هست هر کسی این احکام، این تکالیف رو انجام بده. وظیفه هست، یک واجب هست، یک فرض هست، پس درش اختیار نیست که حالا کسی بگه من این رو به جا نمیارم، دومی رو به جا میارم. چنین چیزی نیست و این پذیرفتنی نیست اصلا. بله. زیاد طولانی نکنیم زیرا که این مشخص هست و معلوم هست که معمولا جوابش همه میدونن. یک سوالی است که برادر یا خواهری باز فرمودن آیا نیت روزه هر شب را میبایستی به جا آورد یا انجام داد و اگر کسی فراموش کرد روزه نداره اون روز؟ ببینید یکم مسئله باز کنیم تا متوجه بشیم درباره سوال چگونه هست. وقتی که ما گفتیم نیت یعنی در اصل همون عزم و همون اراده و همون تصمیمی که ما میگیریم میخوایم چی کار کنیم. فردا، امشب شب است، الان داریم تصمیم میگیریم فردا چه برنامه‌ریزی داشته باشیم، چی کار کنیم چی کار نکنیم. این میگن نیت. مثلا من بارها این مثال‌ها رو برای دوستان یا در همین برنامه آوردم. کسی فکر کنه در ماه مبارک رمضان در شب حالا تصمیم میگیره با یک از دوستانش برن سفر، کاری دارن در یک جایی، فکر کنه در یک شهری دور دست که حالا شاید 100-150 کیلومتر فاصله داشته باشه، مثلا میخوان برن به سفر حالا کارشون انجام بدن. شب تصمیم میگیره و به خانواده میگه که شما سحری منو صدا نزنید زیرا که فردا مسافرم، میخوام برم. هرچند این عمل در اصل از نگاه فقهای اسلام این غلطه، این اشتباه است البته. حالا بیشتر توضیح میدیم ان شاء الله. به هر حال این تصمیم رو میگیره و به خانواده هم توصیه میکنه. خب شب میخوابه، بعد نماز صبح هم خودش آماده میکنه برای سفر، اما بعد از 1 ساعت 2 ساعت به هر حال از طلوع خورشید دوستان بهش میگن که متاسفانه کار اونجا راه نیفتاده و به هر حال تعجیل شده به روز دیگه، روز بعد. خب فردا میگی که خب باشه من که چیزی نخوردم، حالا اون چیزی که تضاد داشته باشه با روزه، اون چیزی که مبطلات روزه هست انجام گرفته نشده، انجام ندادم، پس من روزه هم دیگه روزه خودم رو کامل میکنم. خب این روزه نداره. چرا؟ زیرا که نیت روزه نداشته، زمانی الان از روز سپری کرده و ایشون تصمیم روزه نداشتن. میدونید که روزه میبایست از اول فجر شروع بشه دیگه، اما ایشون الان دیگه که تصمیم دارن میگیرن که نماز روزش رو کامل کنه از ساعت 8 صبح، پس این روزه نداره. در روزهای واجب، در روزهای فرض، در روزه‌ای که فرض باشه، روزه ماه مبارک رمضان داریم میگیم، نه روزه سنت. روزه سنت درش بحثش جداست.
پس این فرض به جا نمیاد بجاش، زیرا که نیت نداشته. به همین منظور فقها فرمودن که این تصمیم، این اراده 100% میبایستی در شب باشه، یعنی قبل از طلوع فجر. زیرا که زمانی که انسان نیت داره تصمیم خودشو بگیره در شب قبل از شروع روز دیگه، شروع روز از طلوع فجر هست. اینجاست که رسول الله صلی الله علیه و سلم تأکید می‌فرمایند در حدیثی که من لم یبیت الصیام من اللیل، کسی که یعنی شب به نیت روزه نخوابه، کسی که شب نیت روزه نیاورده باشه روزش درست نیست. من لم یجمع، کسی که خودشو جمع نکنه، تصمیمشو جمع نکنه، یعنی تصمیم جدی نداشته باشه برای روزه گرفتن، دیگه روزه نداره. لا صوم له، روزه نداره. پس اینجاست که نیت یعنی عزم، نیت یعنی اراده، نیت یعنی تصمیم. این که فرد بدون از طرف شریعت مکلف شده که این عبادت ماه مبارک رمضان رو روزه اون به نحو احسن چنانچه شریعت ازش خواسته به جا بیاره و این در اصل خودش میدونه و میفهمه و این اعتقاد داره که داره یک واجب رو، یک فرض رو به جا میاره، یک وظیفه، یعنی یک انجام وظیفه داره میکنه، داره انجام وظیفه میکنه، یک تکلیف شرعی به جا میاره و قصد تقرب به خداوند عزوجل داره با این. اینجاست که همین نیت باعث میشه که فردی که عادت میکنه، فردی که برای رژیم داره حالا این کار رو انجام میده، چیزی نمیخوره، با کسی که نیت عبادت داشته باشه فرق کنه. این برای ثواب و اجر هست، اما اون نه، برای اینکه حالا نتیجه کار خودش رو ببینه، رژیم بگیره، وزنش کم بشه، از این مسائل. پس نیت حالا متوجه شدیم. پس این نیست که کسی حالا در ماه مبارک رمضان تصمیم طبعا روزه گرفتن داره، حالا شب نگفته که حالا من میخوام روزه برم، یادش نبوده که بگه، به زبان بگه مثلا، اما اراده کلیش هست، اراده کلی داشته. این نیت رو ما بهش نمیگیم که نیت نداشته، نه، حالا اگر چیزی هم نداشت نگفته، اما قلباً میدونسته که میبایستی فردا روزه باشه، زیرا که تکلیف شرعی هست، واجبش هست و مسلمان باید روزه باشه و ایشون هم هیچ موانعی ندارن میخوان روزه بگیرن. درسته دیگه. پس اینجاست که حالا نیت واجب هست و نیت رکنی از ارکان روزه هست. همچنان که دست از خوردن، کشیدن و نوشیدن کنار گذاشتن میشه چی؟ یک واجب و یک رکن برای روزه. حالا آیا سوالشون اینجاست که آیا هر شب این نیت رو ما باید داشته باشیم؟ یعنی باید ما متذکر بشیم که این نیت رو برای فرداش که روزه هستیم یا نه؟ این خلاف است بین فقها و علما. جمهور فقها بر این هستند که بله، هر شب میبایست انسان یک تجدید عهد کنه، بگیم یک یادآوری کنه خودش، یعنی این که مطمئن باشه که فردا چی روزه هست. بعض جمهور علما و فقها بر این هستند که مثل یک روز هست ماه مبارک رمضان که 5 بار نماز درش میخونیم. یک روز که نماز ظهر داره، عصر داره، مغرب داره، همچنین عشا و فجرش. پس روزه هم همچنین هر روز مستقلی داره که از صبح شروع میشه تا مغرب پایان میابه و شبها آزاد هستن. مسلمانان به هر حال آزاد هستن از روزه، آنچه موانع روزه بوده حالا دیگه برداشته شده براشون. پس هر روز مستقلی است که شب نیتش هست یا در اراده داره که چیکار کنه فرداش روزه بگیره. از این جهت گفتن که هر شب لازم هست انسان این اراده رو داشته باشه. خب مالکیه و ائمه مالکیه جزاهم الله خیر بر این هستن که ببینید عبادات فرق میکنه. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه این مطلب رو انشاءالله دنبال خواهیم کرد. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و محترم که با ما هستین. این که هر شب نیت مستقل داشته باشیم یا نه، عرض شد که جمهور بر این هستن، اما ائمه مالکیه رحمهم الله بر این هستن که هر عملی که متابعت داشته باشه، یعنی بدایتش با شروعش درش انفصال نباشه، عبادت دیگری درش دخیل نباشه، حالا این میتونیم اکتفا کنیم به همون نیت اولی. یعنی کسی، من شما اراده داریم که ماه مبارک رمضان، همون اول ماه مبارک رمضان، این تصمیم داریم که ماه رمضان چیکار بکنیم، میخوایم روزه بگیریم. همین مسلمانان این نیت دارند بلا شک. پس همون نیت، همون عزم، همون اراده، همین تصمیم که ما وظیفه داریم روزه بگیریم و میخوایم روزه بگیریم حتما و واجب هست، فمن شهد منکم الشهر فلیصم هست.
پس این روزه حالا به همون نیت کافی است و لازم نیست که انسان شب حالا متذکر بشه که این الان میخوام روزه بگیرم یا نه. علی کل حال تا زمانی که نیت قطعی براش نیومده یا فواصلی پیدا نشده براش، ما دیگه همون نیت اولی کافی است. اما اگر فرد در وسط روزه، همچنان که مثال زدیم در اول همین مبحث، که کسی قصد سفر کرد، شب گفت که من نمیخوام روزه بگیرم، حالا این اراده کرده که روزه نره، روزه نگیره، خب این شب بعد حتما میبایستی چیکار کنه؟ نیت کنه که حالا میخوام روزمو شروع کنم. پس اگر کسی قصد قطع نیت نکرده باشه، در نزد امام مالک و دیگر ائمه هم باسش جایز دونستن، معنی نداره براشون که این یعنی اکتفا بشه برای رفع خلاف و به همون نیت اولی اکتفا بشه و روزه ها درست هست. اما اگر کسی هر شب متذکر بشه فاولا و بهتر هست برای خروج از خلاف. امیدوارم که به هر حال متوجه بس شده باشن سوال کننده ما و اینو براش مفید واقع بوده باشه. سوال جدید ما اینه که خواهر میپرسن اگر خانم حامله باشه بخواد روزه بگیره قبول هست یا نه؟ خب 100% قبول هست. اگر روزه نگیره بگیم اجازه داره، حالا بگیم اجازه نداره، اجازه داره که روزشو بخوره به علتی فلان مثلا. خب این حالا کسی که حامله هست میخواد روزه بگیره، شرط نیست که کسی که حامله هست حتما روزه بخوره، نه خیر. هر کسی در اصل این هر کسی ماه مبارک رمضان به هر حال شروع بشه و فردم عاقل و بالغ و دانا باشه، عذر شرعی نداشته باشه، یعنی چی؟ یعنی این که مریض نباشه، ناتوان نباشه و به هر حال عادت ماهیانه نباشه که موانع صحت هست و سفر نباشه که در این اون اعذاری که شرع در نظر گرفته برای من و شما، به هر حال این نباشه 100% میبایستی روزه باشه. حالا حامل باشه، حامل نباشه، بله در حالت زایمان طبعا اون زمانی است که انسان عذر شرعی داره، روزه قبول نمیشه. اما حاملگی مانع صحت روزه و عبادات نیست. اصل اینه که این خانم حتما روزه باشه، حتما روزه بگیره، اصل اینه. حال اگر مشکلی براش ایجاد میشه، برای خودش یا فرزندش، حالا سرگیچه میگیره، فشارش میره بالا، نمیتونه و دیگر مشاکلاتی که شاید برای این خانم‌ها پیش بیاد، مثلا میگیم حالا اجازه دارند که بخورند، اجازه دارند که افطار کنند، اجازه دارند که روزه نگیرن، اما ما بعد از اون حتما میبایستی چیکار کنن؟ قضا کنن. فدیه هم نداره، قضاش واجبه. اما اینکه هیچ مشکلی نداشته باشه و صحیح و سالم هست و خداوند الحمدلله این نعمت فرزند هم براشون به هر حال ارزانی داشته، حالا حتما اگر مانعی وجود نداره، مشکلی براش پیش نمیاد، حتما چیکار میکنه؟ روزه میگیره و این روزه واجب است که گرفته بشه. نه اینکه روزش قبول هست، بله حتما قبول هست و بایستی هم روزه بگیرن. میگیم که باز عرض میکنم که حتما اگر موانعی پیش میاد براش، مشکلی براش پیش میاد، این اجازه داره که بخوره. یعنی پس اصل اونه، اصل روزه گرفتن، خوردنش یک رخصت، یک اجازه هست. برمیگردیم به سوال بعدی جدید ما که مسواک زدن با خمیر دندان در روز رمضان روزه رو باطل میکنه یا خیر؟ نه خواهرم یا برادرم، ببخشید، علی کل حال هر سوال کننده هر کی هست، در ماه رمضان داخل دهن حکم حالا مثل روی صورت و دست و اینا داره، یعنی عضو خارجی به حساب میاد، عضو داخل بدن به حساب نمیاد. که اگر عضو داخل بدن می بود یا به حساب می اومد، دیگه آب کشیدن در هنگام وضو گرفتن به دهان و آب کشیدن به بینی، همین اینها منع می شدیم دیگه. پس چون حکم عضو خارجی داره، دیگه مانعی ایجاد نمیکنه. شما حالا این با آب نمک میخواید مسواک بزنید، میخواید حالا با بروش و خمیر دندان اینها میخواید مسواک بزنید، یا همون سواک چوبی دارید میخواید مسواک بزنید. اما یه چیزی که هست بایستی خیلی تأمل کنید، اون اینه که نبایستی چیزی به حلقتون برسه که به هر حال سرازیر بشه و تجاوز کنه از حلق. اون چیزی که ممنوع هست همینه. رسول الله صلی الله علیه و سلم دستور میده، میفرماید که شما در استنشاق و اینها به هر حال خوب انجام بدید
مبالغه کنید درش، مگر اینکه در حالت روزه باشید. اگر در حالت روزه هستین دیگه این مبالغه رو کنار بذارید، مبالغه نکنید درش. یعنی شستنش رو اجازه دادند، آب به دهن کشیدن، آب به بینی کشیدن، همه اینها چیه؟ مسموح هست، جایز هست و شاید هم بگیم هنگام وضو گرفتن سنت هم باشه. اما اینکه ما بخوایم حالا درش یک کم زیاده روی کنیم، یک کم حالا به حلق برسونیم، اینها این ممنوع هست، این جایز نیست. اما وجود طعم، وجود همون بو در دهان مانع ایجاد نمیکنه و مشکل هم ایجاد نمیکنه. و این که سنت اینه که انسان به هر حال دهنشو هنگام وضو گرفتن بشوره و حتی هنگامی که برخاستن از خواب باشه بشوره. اینها سنته و مانع ایجاد نمیکنه. برای اینکه در نزد شوافع اینطوره که بعد از اذان ظهر و بعد از به هر حال زوال خورشید سنت اینه که انسان مسواک نزنه و اون بوی دهنش که در اثر حالا سکوت یا غذا نخوردن داره، از علامات روزه هستی، از آثار روزه هست، این بو رو از بین نبره. حالا این رأی شوافع است رحمهم الله و جمهور بر خلاف این هستن که میفرماید که علتش یا حکمتش میخواد بگه که میگه اون بویی که الان ما رو میشنویم شاید اون بوی حالا خوش هم نباشه، انسان ازش خوشش نیاد، خود فرد هم میگه، این میخواد بگه که این آثار یک گناه نیست بلکه آثار یک عبادته. وقتی که آثار عبادت باشه خداوند خوشش میاد، یا ملائکتان خداوند عزوجل، اونا که در ملأ اعلی هستن، خوششون میاد که همین آثار در اثر یا همین بدبویی اثر عبادتی است که بنده خدا در تلبیه حالا اوامر الهی داره انجام میده. چیکار؟ پس روزه یک امر الهی است، یک واجب است، یک تکلیف است که حالا بندگان خداوند مسلمانان دارن انجام میدن و این آثار، این بدبویی آثار اون فعل، اون عبادته و این درش افتخاره، درش افتخار هست. کسی در روزهای غیر روزه اگر کسی این بدبویی ازش مشاهده بشه طبعا شاید مورد حقارت واقع بشه، اما در ماه رمضان دیگه نه، مردم این معمولا اینطور هست دیگه. پس و در ملأ اعلی که دیگه مسئله‌ش هم طبعا بالاتره و در مذهب شافعی پس این مکروه هست در بعد از نماز ظهر، اما در دیگر مذاهب و فقها مانع ایجاد نمیکنه. هر زمان انسان میتونه مسواک بزنه و اون بو رو از بین ببره، زیرا که این آثار در نزد خداوند مشخص است و معلوم هست. اما بدبویی در بین ما به هر حال میبایستی چی از بین بره. زیاد طولانی نکنیم، برمیگردیم به سوال جدیدی که برادر پرسیدن، کسانی که بیماری حالا از انسولین استفاده میکنن برای بیماری حالا سکر و اینا که دارند، حکم روزه اونها چگونه است؟ روزه اونها درسته، مشکل هم ایجاد نمیکنه، زیرا که اون چیزی که ما منع شدیم رسوندن به هر حال حالا هر چیزی که جرم جسم داشته باشه ما از دهان یا از بینی به هر حال برسونیم به جوف، به داخل بدن، اینها ممنوع هست. یا از شوافی فرماید هر منفذی که وجود داره در بدن انسان از اون راه بخواد انسان چیز رو وارد بدن کنه ممنوعه، حرام هست، مبطل روزه به حساب میاد. حتی عمل تنقیح یا شستن معده مثلا، همین اینها چیکار میکنه؟ روزه رو باطل میکنه. اما در حالا تزریق یک سوزن یا چیزی روی پوست، زیر پوست قرار دادن و اینها، این مانع ایجاد نمیکنه و روزه رو باطل نمیکنه. و من جمله کسی که روزه باشه و نیاز شدید به همین تزریق داشته باشه، پس این روزه ایشون درست هست، درسته و روزشون صحیح هست و نباید انسان شک و تردید داشته باشه در این امر. عبادتش صحیح است و مانع ایجاد نمیکنه براش. یک سالی که زیاد معمولا میپرسن و آن این که البته همین این سالات میاد زیاد پیش و درش به هر حال سوالات بیان میکنن، یکی کسی در یک کشوری باشه و روزه شروع کنه و قبل از عید به کشور دیگری سفر کنه. میدونید حالا کشور ایران خودمون معمولا نسبت به کشورهای عربی که هستن دوستان عزیزان ما سفر دارن، خب یه روز دیرتر حرکت میکنن برادران ایران ما.
میدونید که به هر حال اگر روز اینجا سه شنبه روز باشه، اون رو میدونید چهارشنبه هست مثلا. حالا وقتی که میگید برای آخر رمضان سفر میکنیم اونجا، میدونیم که یک روز به هر حال دیرتر عید میکنن. آیا ما با کشوری که شروع کردیم عید کنیم یا با همینجا که هستیم؟ نه برادر من، هیچ مشکلی ایجاد نمیکنه. ببین وقتی شما در بین افرادی قرار دارید همه روزه هستن، حالا شما میخواید شعار بدید که من روزه نیستم عید دارم، خب شاید خوبی هم نداشته باشه، زیبا هم نباشه که همه روزه هستن و شما میخواید چیکار کنید دیگه. و شما هم روزتون از این مدت شرعیش نگذشته. رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که به هر حال رمضان 29 روز است و رمضان 30 روز هست، یعنی 29 روز هست 30 روز هم هست. حالا اونا اگه 29 روز کردن در کشورهای عربی مثلا، شما روز 30 میتونه باشه، خب باشه شما 30 روزه بگیرید و چه معنی داره؟ و دیگر یوم صومکم یوم تصومون و یوم فطرکم یوم تفطرون او کما قال صلی الله علیه و سلم. روزتون با مردم هست که روزه میگیرن، اون روز شما با مردم هست که دارن روزه میگیرن. همچنین روزی که عید میکنید میبایستی با مردم باشید دیگه. مردم اون روز عید است که مردم دارن عید میکنن، همون روز رمضان هست که مردم رو قبول دارن و روزه میگیرن و روزه شروع کردن و رمضان دانستن. پس شما که الان در اون محلی که هستید عید نکردن مردم، پس عید نیست. پس اگر عید نباشه شما نبایستی بخورید، شما باید چیکار کنید؟ با همراه با اونها باشید. و پس روزتون درسته که شروع کردید قبل از اونها، اما افطارتون حالا که با اینها هستین باید افطارتون با اینها باشه و حق خوردن ندارید. سوال بعدی ما اینه که اگر خانمی میدونه که مثلا فردا طبق عاداتی که داره، خب عادات معینش مثلا فردا صبح شروع میشه، اگر روزه نگیره از همون فجر، یعنی نیت نداشته باشه و بخواد که نیت روزه نکنه و روزه نگیره، این اجازه داره یا نه؟ آیا میتونه این کارو بکنه؟ نه، این کارو نمیتونه بکنه. ببینید که زیرا که اون چیزی که وجود نداره حکم نداره، ایشون هنوز چیزی براشون پیش نیومده که بخواد حالا از رخصت بخواد استفاده کنه. مثل کسی که میخواد بره سفر، قبل از که سفر رو شروع کنه از همون ولایت میخواد، از همون شهر خودش میخواد افطار بکنه، شروع بکنه بخوردن که من ساعت 10 قرار شده مثلا حالا سفر کنم. خب سفرت کنسل شد. اصلا شما که این کسی که این عذر براشون میاد معمولا حالا فکر کنید که نشد. خب نشدنش که به هر حال علتای زیادی داره، خب نمیشه، نشده، پیش نیومد، حالا چی کار میکنید؟ اینجاست که کسی حق نداره این تصمیم رو بگیره. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، اگر بعد از میان برنامه ان شاء الله همین مطلب رو دنبال خواهیم کرد. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز محترم که با ما هستید و این برنامه را دارید دنبال میکنید. سوال این بود که اگر خواهر میدونه که مثلا فرداش، حالا در شب این تصمیم میگیره که فرزونجا که طبق عادتهای ماهای گذشته و ایشون فردا انتظار این داره که عادت ماهانه براش پیش بیاد، آیا میتونه روزه نگیره، یعنی قصد روزه نکنه؟ درست هست یا خیر؟ گفتیم که نه خیر، درست نیست و حق نداره این کارو بکنه، زیرا که اون چیزی که معدوم هست، اون چیزی که هنوز پیدا نشده، اون چیزی که هنوز به وجود نیامده، به وقوع پیوسته، حالا دیگه کسی حق نداره در حکم براش جاری کنه. ما تا زمانی که چیزی نیومده انسان حق نداره. پس شرعاً ایشون مکلف هستن و واجبشونه که نیت روزه داشته باشن، نیت روزه بیارن و روزه رو شروع کنند هر زمانی احساس کردن که حالا براش پیش اومده این مشکل، این موانع شرعی براش پیش اومده و آثارش دیده شد، حالا دیگه حق داره، نه که حق داره، واجبش هست باز که بخوره، روزه رو باطل کنه و روزه رو نگیره. و در این مسئله زیاد، خصوصا در بین روستاها زیاد این سوالات مطرح میکنن که کسی خواهر روزه شد به هر حال دنبال کرده، آخرین لحظات روز فکر کنید که ربع ساعت مونده، 10 دقیقه مونده به اذان، حالا این مشکل براش پیش میاد، حالا به این عادت براش پیش میاد، نه مشکل البته،
و حالا چیکار کنه؟ دوست داره که روزش که تا این حد رسونده حالا تمام کنه. بعد بگیم که این چیزی است که خداوند بر بنات حوا نوشته، بر بندگان خودش نوشته و بدون شک اجرش محفوظ هست تا اون زمانی که روزه گرفتن. الان واجبش هست، لازمش هست که روزشو تمام کنه. حال اگر این شرطش اینه که نه اینکه فکر میکنه، بلکه حتما چیزی به هر حال دیده باشه، آثارش مشاهده بشه. این که حالا انسان حالاتی داره که میدونه این مقدمه یک عادات ماهیانه هست و هنوز چیزی مشاهده نشده و بتونه این به هر حال این روز رو بگذرونه، بعد از مغرب مشاهده کنه، این روزش درست هست و صحیح هست و هیچ مانعی نداره. اما اگر مشاهده بشه قبل از نهایت روز مشاهده بشه که عاداتی برای ماهیانه پیش اومده برای هر کسی برای از خواهران، حالا میگیم که اون روزه نداره و روزش هم درست نیست. تا اون زمانی که روزه بوده ثوابش محفوظ هست ان شاء الله تعالی. بلکه بگیم که خداوند حالا قصد نوشتن اضافی اجر براش بوده که حالا این روز تمام نکرده، انشالله قضا میگیره، اون زمان هم اون روز قضاش بیشتر روزه میگیره، ثوابشو میبره. پس نبایستی ایشون قبل از موعد تصمیم بگیرن و حکم کنن و قبل از که چیزی پیش بیاد بگی که خب من روزه نیستم به خاطر که احتمال زیاد 90% میگم حالا این معاونه برام پیش بیاد. خب اون 10% به وقوع پیوست نشد. ببینید این صحیح نیست خواهرم و این درست نیست، بلکه حتما میبایستی روزه برین وقتی که حالا مشکلات پیش اومد اون زمان درش تصمیم میگیرید. تمام مسائل اینطور هست حقیقتش. اونا خیلی افراد هستن، مثال زنده شخص مسافر هم چنین حق نداره. فقها بر این هستند که شخص مسافر حق روزه خوردن نداره مگر اینکه از منطقه دور بشه. البته از فقهای شافعیه بر این هستند که شخص مسافری که از روزش رو شروع کرده و در شهر خودش بوده، فکر کنید از ساعت 7 صبح به هر حال سفر شروع کرده، این دیگه واجبش هست که اون روزه رو به پایان برسونه. وقتی در سفر باشه و حالا روز رمضان شروع بشه، ایشون حق خوردن دارن. یعنی ببینید وقتی شما در سفر هستین، شب به هر حال افطار کردین، در سفر هستین، سحر در سفر هستین، حالا شما حق خوردن دارید، حق استفاده از این رخصت دارید. اما کسی که روزه شروع کرده در شهر خودش و بعد در نیمه روز سفر کرده، میبایستی اون روز رو به اتمام برسونه، حق خوردن نداره. این مذهب شافعی است البته. به هر حال و بعضی از فقها گفتن نه، هر وقت مشکلی اومد براش، مشقتی براش رسید، میتونه بخوره، زیرا که الان در سفره. بله. حالا زیاد در این باره طولانی نکنیم، برمیگردیم سوال جدیدمون و آن این که برادر میفرماید پدرم پیر هست نمیتونه روزه بگیره، آیا روزه براش واجب است یا اینکه ما میتونیم فدیه بدیم؟ شخص پیر، ما میگیم که ما میتونیم تقسیم کنیم. شخص پیری که حالا کهولت سن داره، شاید توان روزه نداره اما حواسش جمعه، میدونه که ماه مبارک رمضان هست، میدونه که نماز واجب هست، میدونه که امروز شنبه و یه شنبه و دوشنبه هست، به هر حال هر امور رو به یاد داره، کاملا مسلط است بر اعصابش. و اما به خاطر حالا سنی که ازش گذشته نمیتونه روزه بره. خب طبیعی است که نمیتونه روزه بره، این براش فدیه هست. و علی الذین یطیقونه فدیه طعام مسکین. کسانی که این براشون مشکل ایجاد میکنه و نمیتونن روزه بگیرن، خب این فدیه باید بدن به فقرا و مساکین. اما پیری که حالا اگر این براش مشقت نشه میتونه روزه بگیره، خب میتونه روزه بگیره، لازم نیست به فدیه بدن. همین پیرمردی که حواسش جمع هست و میتونه روزه بگیره، به هر حال خب میتونه روزه بگیره. اما پیرمردی که حالا عقلش رو از دست داده و بیماری به هر حال آلزایمر گرفته و هوشش رو از دست داده، نمیتونه خیلی مسائل رو بفهمه، این دیگه معمولا مرفوع عنه القلمه. یعنی ببینین هیچ عبادتی بر این واجب نیست، نه نماز نه روزه، به هر حال
هیچ عبادتی بر آن نیست مگر اینکه حالا مال داشته باشه بگیم زکات باید بده. زکات زیرا که زکات حق مال هست دیگه، برمیگرده به وجود مال، نه برای صحت فرد، تکلیف فردی نیست. اینجاست که ایشون دیگه فدیه ندارن، روزه هم براشون واجب نیست. حالا روزه خودش گرفتن مانعی نداره، به هر حال حواسش با خودشه، هر زمان میتونه بخوره، هر زمان میتونه روزشو بگیره، مانع ایجاد نمیکنه، کسی هم حق نداره به اون فشار بیاره. این آزاد هست. فدیه هم نداره که حالا فرزندش بگه که من باید حتما براش فدیه در نظر بگیرم یا اینکه به هر حال فران کنم. نه خیر، این شخصی مرفوع عنه القلمه و گناه و ثوابی براش نوشته نمیشه. به هر حال حالا تا زمانی که عمر داره میمونه و بقیه که نه. فلا حول ولا قوة الا بالله. اما کسی که میدونه میفهمه این براش فدیه ماره کسی است که متوجه هست، عقلش سر جاش هست، زیرا که عبادات معمولا ربط داره به فهم. به همین خاطر گفتن نیت لازمه، نیت واجبه. نیت واجبه یعنی که طرف منظور از نیت اینه که میخواد بگه من اون فرضی و اون واجبی که از جانب خداوند برای من قرار داده شده و به عنوان تکلیف و وظیفه شرعی میبایست انجام بدم، من الان میخوام این عبادت رو انجام بدم. این نیت. همراه به خاطر همین علما خیلی بعضی از فقها مطول کردن در کتبشون که وقتی گفتیم نیت باید بدونه که این فرض هست نه سنته، باید بدونه که این فرض این سال هست نه سال گذشته هست، باید بدونه که داره ادا میکنه قضا نمیکنه، یعنی حواس سر. خیلی این چیزا رو به هر حال آوردن که از همین بطن کلمه نیت در آوردن. یعنی نیت یعنی حضور ذهن. حضور ذهن یعنی که چی؟ یعنی که شما میدونید یک واجب دارید انجام میدید نه سنت. شما متیقن باشید که دارید حالا فرض عین به جا میارید، متیقن باشید که این ادا هست نه قضا هست. بله همین اینا هست. به هر حال فقها میگم که به هر حال شرطشون زیاده. اینجاست که این برمیگرده به فهم و به هوش، به درک و شعور. کسی که این درک و شعور نداره دیگه به هر حال خداوند گناهش هم ازش برداشته و چیزی براش محاسبه نخواهد شد و فدیه هم نداره و نخواهد داشت. بله، برمیگردیم به سوال جدیدی که اگر دانشجو یا دانش آموزی در ماه مبارک رمضان به هر حال امتحان و اینا داشته باشه و روزه نگیره، آیا کفاره هم داره در مقابل اینکه روزه نگرفته؟ صورت مسئله طبعا مشخصه که حالا چون امتحان داره، چون میخواد مراجعه کنه، نمیخواد روزه بگیره، از همون اول تصمیم و اراده داره که چیکار کنه، روزه نگیره. آیا به خاطر همین تصمیم میخواد بگه که کفاره هم داره، یعنی غیر از اینکه قضا داره کفاره هم داره یا نه؟ من برداشتم از سوالشون اینه. البته باید خدمتتون عرض کنم که اولا ایشون حق ندارن شرعاً که این تصمیم رو بگیرن، بلکه واجبشون هست که روزه رو شروع کنن. پس اینکه امتحان داشته باشیم و خودشون یا خودمون میخوایم برای امتحان آماده کنیم و مراجعه کنیم و درس بخونیم و اینها، این عذر شرعی که بهش استناد بشه برای رفع به هر حال یک تکلیف، این به حساب نمیاد و این درست نیست، این صحیح نیست برادرم. حتما ما وظیفه داریم شرعاً که روزه داشته باشیم، روزه بگیریم. حالا میخوایم بخونیم، میخوایم بخوابیم، میخوایم مطالعه کنیم، هر چی بخواد باشه مانع ایجاد نمیکنه و این دلیلی و این یک رخصت به حساب نمیاد براتون. رخصت شرعی مشخص هست که حالا بیماری باشه و یا شبیه اون باشه، مثل حمل که به هر حال بیماری نیست ولی خب شاید مثل بیمار باشه که برای مشکل ایجاد کنه، سفر باشه و از این قبیل چیزها. حالا شما بخواید که این رو حمل کنید برای مثل بیماری و مسائل دیگه، میگیم نه، این فرق میکنه. بله، شما میتونید که روزه بگیرید، روزه شروع کنید و روزه باشید، اما اگر در مسیر راه به عنوان مثال سر جلسه امتحان شما غش کردید، شما به هر حال گیج شدید، برات مشکل پیش اومد، خب حالا در اثر استرسی که دارین، در اثر حالا گرسنگی که براتون فشار آورده و تشنگی که براتون پیش اومده، شاید این حالت به انسان دست به هر حال بهش پیش بیاد، حالا
گیچی براش بیاره از این مسائل. خب بل اجبار دیگه اونجا انسان آب میخوره، چیزی میخوره تا اینکه حالش به جا بیاد، شیرینی چیزی میخوره. خب میگیم که اینجا مثل شما دیگه گناه ندارید که بگه مانند کسی که تعمدن بخواد روزشو افطار کنه. نه، شما گناه ندارید. شما فقط الان خب قضا براتون نوشته میشه و شما میبایستی چیکار کنید؟ قضا کنید. بعد از امتحانات، بعد از رمضان ان شاء الله تعالی اون روز خدا اینجا می گناه ندارید. اما از اول امر شما بخواید تصمیم بگیرید که من میخوام بخونم برای اینکه حالا شاید این بیماری برام پیش بیاد، شاید گیچی برام پیش بیاد، شاید ضعف داشته باشه برام پیش بیاد مثلا، حالا من میخوام روزه نگیرم. نه، این حکم فرق میکنه. این شما حق ندارید که شما تصمیم بگیرید که روزه نرید. این واجب شرعی است، واجب دینی است، ما باید انجام بدیم. تموم. و اگر این مشکل پیش اومد در مسیر راه ما خوردیم، یعنی مجبور شدیم که بخوریم، مانی نداره، گناه ندارین. گناه ندارین. فقط قضا براتون نوشته میشه که در سر فرصت انسان قضا میکنه. اما اینکه این رو یک عذر داشته بدونیم و یا بگیم که در مقابلش یک حالا کفاره هم بدیم، نه، کفاره وجود نداره. کفاره مشخصه. کسی که در روز رمضان در حال روزه و علم به تحریم یک فعل، یعنی مقاربت جنسی داشته باشه، خب طبعا این کفاره داره. پیرمرد و پیرزن اینها فدیه دارن. کسی که شیر میده بچهش رو به خاطر بچهش روزه نمیگیره، خب این یک فدیه داره به هر حال در مذهب شافعی. پس این برادر من، این فعل شما حرام هست و جایز نیست و این عمدن خب گناه انسان زیاد میکنه، خصوصا کسی که داشت بخونه. حالا این سوال شاید پیش بیاد که حالا کسی نمیدونسته که این حق نداره، فکر کردی که به هر حال دین یسر هست، دین آسان هست و اینم خودش یک سختی هست برای یک دانش آموز، مشکله، این تصمیم گرفته این کارو کرده، حالا چیکار کنه؟ مانعی نداره. حالا که نمیدونسته، امیدوارم که گناهی براش نوشته نشه، قصد تعمدی نبوده و اما اون چیزی که نباید فراموش کنه قضا هست، حتما قضاش کنه و از زمانی که متوجه شد این کار رو کنار بذاره و نکنه و این تصمیم رو نگیره از جانب خودش. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده. همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.